درود دوستان، میپردازیم به قسمت 11 از مبحث نقدینگی. همونطور که در جلسات گذشته گفتیم، قیمت تمایل داره با شکسته شدن سقف‌ها به استراکچر صعودی خودش ادامه بده و زمانی که قیمت پس از اینکه تونست یک سقف رو برای خودش BOS کنه و در برگشت قیمت نتونه به 50% از این موجی که باعث شکست این سقف شده نفوذی داشته باشه و مجدد برای ما یک BOS رو انجام بده، این انتظار از قیمت رو داریم که قیمت وقتی به سمت پایین حرکت میکنه این دیدگاه رو به ما بده که این منشأ حرکتی قیمت میتونه برای ما یک نقدینگی در نظر گرفته بشه و ما صرفاً با ورود روی این منشأ از دیدگاه بیشتری برخوردار باشیم که قیمت میتونه این منشأ حرکتی رو یا هانت بکنه یا اصلا با بسته شدن کندل زیر اون و کلوز کندل زیر اون این تمایل رو داشته باشه که به سمت پایین حرکت کنه و بخواد به 50% نواحی ارزان خرید از موج قبلی خودش نفوذی داشته باشه و مجدد به سمت بالا به استراکچر صعودی خودش بپردازه و در این مواقع ما دیگه دیدگاهی نسبت به اینکه با شکسته شدن این کف برای ما یک BOS تشکیل بشه و استراکچر ما به حالت نزولی تبدیل بشه، این دیدگاه رو ازش خودداری میکنیم و این انتظار رو داریم که قیمت صرفاً با رسیدن به منطقه 50% ارزان خرید خودش که اگر مشاهده کنیم میبینیم قیمت وقتی این سقف رو زد و این سقف برای ما تشکیل شد، کفی که تشکیل داده شد نتونست به 50% این موج برسه و تونست یک BOS دیگه ای رو با زدن این سقف برای ما تشکیل بده و ما این انتظار رو داریم که این 50% قیمت از این سقف برای ما تا این کف نفوذ داخلش تشکیل بشه و ما بتونیم به ادامه روند صعودی خودمون در این شماتیک از قیمت بپردازیم و صرفاً با شکسته شدن این کف ما دیدگاه استراکچر نزولی رو پیدا نخواهیم کرد. این هم یک نوع از برداشت نقدینگی برای ما محسوب میشه که شکسته شدن این کف ها رو میتونیم به منزله فیک BOS در نظر داشته باشیم تا دیدگاه اشتباهی برای ما در تغییر استراکچر ایجاد نکنه. همین مثال رو در یک روند نزولی هم مثال میزنیم تا دیدگاه ما نسبت به فیک BOS ها در یک روند نزولی هم کامل بشه. ببینید قیمت زمانی که این موج نزولی رو برای ما تشکیل میده و این با شکسته شدن این کف یک BOS رو برای ما تشکیل میده، مجدد یک BOS دیگه برای ما تشکیل میده که از قضا این اصلاحایی هم که انجام میده از لحاظ مقیاس با این موج قبلی خودش که اصلاح کرده میتونه از لحاظ اندازه مقیاس مورد نظر و تناسب مورد نظر رو برای ما احیا کنه و صرفاً این برای ما یک دیدگاه برای BOS نمیتونه باشه و در مبحث نقدینگی وقتی قیمت تونست این کف رو شکست بده، در برگشت قیمت خود این کف از اونجایی که نتونسته بود به 50% از این موج نزولی اصلاحی رو داشته باشه، وقتی قیمت به این منشأ میرسه ما این دیدگاه رو داریم که به احتمال زیاد این منشأ هم هانت میشه و یا حتی با کلوز قیمت زیر اون قیمت میتونه به بالا نفوذ بیشتری رو داشته باشه تا به نواحی ارزان خرید خودش برسه و از اونجا به ادامه مسیر نزولی خودش بپردازه. اگر بخوایم 50% این موج رو رسم بکنیم، در ابتدا قیمت با تشکیل شدن این کف میبینیم که نتونست به 50% از این موج نزولی برسه و در ادامه ما اون رو به آخرین کفی که تشکیل داده میشه رسم کنیم و انتظار داریم که قیمت در برگشت خودش بتونه به 50% از این ناحیه ارزان خرید برسه. گاهی صرفاً با برخورد به همین 50% و یا بالاتر با توجه به اوردر بلاک هایی که در این موج نزولی داریم و یا با تغییر روند و اوردر فلو ما میتونیم مشاهده کنیم که قیمت
اینجا با حرکتی که انجام میده به این صورت در قسمت‌های ورود، ستاپ‌های ورود کامل با اونها آشنا خواهیم شد. قیمت یک حرکتی رو به سمت بالا انجام بده و اینجا برای ما تشکیل شکست یک کف رو بده و اینجا ما در برگشت به بلاک مورد نظرمون این انتظار رو داریم که قیمت به ادامه نزول خودش بپردازه. در مثال صعودی هم به همین شکل هستش و صرفا اینکه قیمت بخواد به یک بلاک برسه نه، به این صورت نیستش و صرفا با ورود به بالای 50% از نواحی ارزان خرید میتونه با تغییر اوردر فلو به ما این دیدگاه رو القا بکنه که ما بتونیم در ادامه مسیر ریزشی همراه اون باشیم. در قسمت‌های مبحث مارکت استراکچر ما در یک قسمت خدمتتون عرض کردیم که زمانی که قیمت حرکتی رو به سمت بالا در استراکچر صعودی تشکیل میده و BOS ها رو در جهت روند خودش تشکیل میده، قیمت این انتظار رو ازش داریم که همچنان بخواد سقف‌های بالاتر و کف‌های بالاتری رو در جهت روند برای ما تشکیل بده و در اونجا به ناچار قسمتی از نقدینگی رو که به صورت کندل های لیکویدی سوئپت بود برای ما اونجا عنوان کردیم برای اینکه بتونیم متوجه بشیم که زمانی ما میتونیم منشأهای حرکتی خودمون رو ازش صرف نظر بکنیم و با لیکویدی سوئپ شدن سقف ها در خلاف جهت روند این دیدگاه رو داشته باشیم که دیگه روی منشأهای حرکتی خودمون به عنوان ورود و لیمیت اوردری رو نداشته باشیم. از این لحاظ میخواستم یک مورد از کندل های دیگه ای که میتونیم اونها رو به عنوان کندل های لیکویدی سوئپت در نظر بگیریم برای شما شماتیک اون رو رسم کنیم تا شما با آرایش این کندل ها هم آشنا بشید. همونطور که گفتیم قیمت تمایل داره برای ادامه حرکت خودش منشأهای حرکت خودش رو هانت کنه و در ادامه روند به جهت استراکچر صعودی خودش در این مثال بپردازه. زمانی که گفتیم قیمت به سمت پایین حرکت میکنه و قیمت میتونه به منشأ حرکت خودش برسه و توسط کندل های لیکویدی سوئپت که شرایط تشکیل کندل های لیکویدی سوئپت رو در جلسات گذشته عنوان کردیم میتونید اگر حضور خاطر ندارید به اونها پولبک بزنید و اون کندل ها رو شرایطش رو در نظر بگیرید. همینطور که میبینیم قیمت بعد از BOS کردن آخرین سقف خودش به سمت پایین حرکت میکنه و گفتیم نقدینگی هایی که در جهت روند از منشأها هانت میشن برای ما خیلی حائز اهمیت هستند و این دیدگاه رو به ما میدن که قیمت تمایل داره که به سمت بالا حرکت خودش رو ادامه بده و این قوت قلب بیشتری برای ما در حرکت روند صعودی محسوب میشه. اما مسئله‌ای که خیلی حائز اهمیت هستش و میتونه برای ما اهمیت داشته باشه این هستش که اگر این کندل لیکویدی سوئپت به صورت خلاف رنگ باشه، یعنی در جهت صعودی وقتی اصلاحی رو انجام میده در جهت صعود بتونه یه همچین کندل لیکویدی سوئپتی به این رنگ برای ما بسازه، خیلی برای ما اهمیت بیشتری داره و از وین ریت بالاتری نسبت به این کندل لیکویدی سوئپت برخوردار خواهد بودش. پس این کندل برای ما حائز اهمیت بیشتری هست برای ما در لیکویدی سوئپ شدن منشأها. اما بپردازیم به شرایط شماتیک کندل های لیکویدی سوئپت به اسم اسپانسر کندل ها. اسپانسر کندل هایی هستند که در جهت روند که به سمت اصلاح در نظر میگیریم وقتی با کندل پرمومنتومی مثل این کندل باعث شکست این منشأ حرکتی میشه و اگر ما به صورت اوردر لیمیت روی منشأهای حرکتیمون اوردری رو داشته باشیم میبینیم که قیمت با شکست اون باعث استاپ شدن معامله ما میشه. اما ما چه دیدگاهی میتونیم نسبت به این نوع از کندل ها داشته باشیم؟ زمانی که این کندل به صورت پرمومنتوم یک کف قوی رو برای ما باعث شکستش میشه و بیشتر از سفید به اون نفوذ میکنه، اگر ما منتظر بمونیم و در ادامه برای ما یک همچین کندلی به صورت رفت و برگشتی، یک کندل نزولی و بعدش یک کندل صعودی که کاملا تونسته کندل نزولی خودش رو در بر بگیره، اینجا برای ما تشکیل کندل های اسپانسر کندل شکل میگیره. اسپانسر کندل ها، این کندل ها
به جهت نقدینگی تشکیل میشن، برداشت نقدینگی تشکیل میشن و همونطور که در کندل های لیکویدی سوئب که شبیه پینبارها بودن، این کندل ها هم برای ما حائز اهمیت هستن و میتونن این دیدگاه رو به ما بدن که صرفاً قیمت تمایل داشته این منشأ قیمتی رو لیکویدی سوئب کنه و مجدد در ادامه جهت روند صعودی خودش ادامه حرکتش رو داشته باشه و صرفاً به این صورت که قیمت بخواد به سمت پایین شکستی رو انجام داده باشه نیستش و در صورتی که گفتیم بتونه کندل بعدی خودش این کندل رو در بر بگیره، این دیدگاه رو به ما میده که دیگه این کف برای ما BOS نشده و تغییر استراکچر نداریم و قیمت میتونه مجدد با بسته شدن این کندل تریگر ورود ما رو در قسمت‌های ورود که به شما معرفی می‌کنیم بتونید دیدگاه راجبش داشته باشید. فقط تنها چیزی که راجب کندل‌های لیکویدی سوئبت و اسپانسر کندل‌ها میتونیم در نظر بگیریم این هستش که قیمت بعد از اینکه این کندل رو میزنه با اصلاحی که رو به بالا انجام میده در اکثر مواقع به 50% از این کندل ها پول بک میزنه و میتونه برای ما یک استاپ کوچیکتری رو تشکیل بده و این دیدگاه رو به ما بده که ما بتونیم با ورود در 50% این کندل ها ورود خودمون رو در ادامه مسیر استراکچر صعودیمون همراه داشته باشیم. و اما برداشت نقدینگی در خلاف جهت روند استراکچر صعودیمون در این مثال، زمانی که قیمت یک BOS رو انجام داد و یک اصلاح رو به سمت پایین انجام داد، در برگشت قیمت ناکام میمونه از اینکه بتونه این سقف رو برای ما BOS کنه و زمانی که قیمت از ناکام موندن این BOS میتونه مجدد همین اسپانسر کندل ها رو برای ما تشکیل بده که در این مثال یک کندل پرمومنتوم این دیدگاه رو به معامله گران میده که این سقف به صورت کاملا قوی شکسته شده و میتونه به ادامه مسیر صعودی خودش بپردازه، ولی در ادامه با تشکیل کندل بعدی خودش که کاملا میتونه این کندل صعودی رو در بر بگیره، این دیدگاه رو همچنان مانند دیدگاه کندل های لیکویدی سوئبت که به صورت شادودار بودن میتونه به ما القا بکنه که این قیمت این سقف برای ما لیکویدی سوئبت و هاند شده و قیمت تمایل داره که به ادامه مسیر نزولی خودش توسط این کندلی که زده شد در جریان باشه و همونطور که گفتیم قیمت میتونه بعد از اینکه با اصلاحی که به سمت پایین کمی پایینتر انجام میده به 50% از این کندل های اسپانسر کندل خودش برگرده و استاپ مناسبی رو برای ما در این بالا تشکیل بده، استاپ کوچیکتری رو برای ریسک بالا نبردن ریسک معامله‌مون تشکیل بده و در ادامه قیمت بتونه به سمت پایین حرکت بکنه. تنها تفاوتی که در روند خلاف جهت روند در برداشت‌های نقدینگی برای ما حائز اهمیت هستش این هستش که کندل های نقدینگی که در خلاف جهت روند برای ما شکل میگیرن این دیدگاه رو میدن که قیمت دیگه برای ما روی منشأهای خودش نمیتونه دیدگاه اوردر لیمیت و سفارش هایی که به صورت لیمیت اینجا قرار بدیم رو برای ما تشکیل بده و این انتظار از قیمت میره که قیمت بتونه با برداشت نقدینگی از این سقف بتونه حتی بیاد باعث شکست منشأ حرکتی خودش بشه و در ادامه در صورتی که قیمت تونست زیر اینجا بسته بشه، در صورتی که گفتیم اگر شرایط کندل های نقدینگی رو نداشته باشن برای ما BOS های اصلی و استراکچر نزولی اصلی شکل میگیره و این دیدگاه برای ما حاکم بشه که در برگشت قیمت در صورتی که قیمت نتونسته بود به 50% این کندل ها برسه خودش رو به اینجاها نزدیک کنه و قیمت بتونه به ادامه نزولی بودن خودش در این روند بپردازه. در مواقعی از تشکیل شدن قیمت روی سقف‌ها یا کف‌ها مشاهده می‌کنیم که قیمت به صورت منظم کندل‌هایی رو به صورت تو در تو و مرتب در روی این سقف‌ها، حالا به صورت کمی بالاتر یا پایینتر به صورت کندل‌های دوجی برای ما تشکیل میده و در ادامه می‌بینیم که قیمت
به همین صورت توسط کندل های اسپانسر کندل این دیدگاه رو به ما میدن که قیمت در ادامه مسیر صعودی خودش با بسته شدن بالای این کندل ها به روند صعودی خودش بپردازه. ولی وقتی منتظر میمونیم تا قیمت پولبک بزنه به این کندل هایی که در آینده با اونها آشنا خواهیم شد و اونها رو به عنوان اوردر بلاک های هولدر و نگهدارنده در نظر میگیریم، وقتی قیمت به اونها برخورد میکنه میبینیم که کامل اون کندلی که به سمت بالا رفته بود رو به صورت یک کندل برگشتی پر میکنه و همون حالت اسپانسر کندل ها رو برای ما تشکیل میده و اینجا در واقع یک نقدینگی مضاعف برای ما در بالای این کندل های دوجی مانند که کلا کندل های دوجی برای ما بالا و پایینشون به عنوان نقدینگی محسوب میشه و زمانی که قیمت یه همچین اتفاقی براش میفته میتونه خود این کندل های نگهدارنده هانت بشن و برعکس قیمت میتونه بعد از اینکه این هولدرها رو اینجا برای ما تشکیل داد قیمت به صورت یک کندل پر مومنتوم به سمت پایین حرکت کنه به صورت اسپانسر کندل و مجدد در برگشت قیمت بتونه اون کندلی که به صورت نزولی پایین اومد رو توسط کندل مخالف رنگ خودش پر کنه و این دیدگاه رو بده که حالا قیمت در ادامه جهت روند به سمت بالا حرکت کنه. به این صورت که اگر ما جای این کندل ها رو جابجا کنیم متوجه میشیم که قیمت به این صورت وقتی اینجا این کندل ساخته شد به این صورت به سمت پایین حرکت کنه و بعدش این دیدگاه رو به ما بده که توسط کندل بعدی خودش که بالای اون بسته میشه حالتی از اسپانسر کندل رو به این صورت در جهت روند برای ما تشکیل بده و یا همین کندل رو به صورت کندل های لیکویدی سویفت برای ما تشکیل بده و برای ما حائز اهمیت هستش که این نوع از برداشت نقدینگی در هولدرها بسیار حائز اهمیت هستند و قیمت میتونه بعد از اون به ادامه مسیر صعودی خودش بپردازه. اوردر بلاک ها و کندل های اوردر بلاک نگهدارنده رو در قسمت اوردر بلاک ها به صورت کامل براتون روشن میکنیم. امیدوارم که از دیدن این جلسه لذت ببرید و با تمرین کردن روی چارت و بک تست گرفتن از اونها بتونید به این مفاهیم مسلط بشید.